بخت و تخت خواهی اگر در جستجوی آن بشو، هیچ صید دنبال تیر نیزه صیاد نیست. شادی و خرسندی خواهی پیش دلشادان برو، خانه غم را چیزی جز غم و فریاد نیست. گر کلید بخت بر دست داری با پای روان، عقل خود را کار فرما، زندگی آسان نیست. تنبلی و کاهلی عیب و وبال از بر جوان، علم آموز جان مادر بندگی آسان نیست. کسب آموز سعی و کوشش را به خرج ده جان من، بی رسالت زیستن مقبول خرد و عام نیست. هر کی بار می کشد از تنبلان به جان من، لندهوری بی تمی صاحب ننگ و نام نیست. سالمان باید سوار اندر سمند آرزو، در تلاش نیکنامی از برای آبرو. جان کنده باغ و گلزار و نکوکاری کنند، عالم و صاحب هنر با بخت باشند روبرو. تنبل و ابله نمی یابند برار و برکات، نه دینار دارند و نه خیر و سخا و نه زکات. خواهی که یاری همه یاران تو را یاری کند، با وفا باش علم آموز تا رسی بر درجات. هیچ خیردمند نخورد حق یتیم و کمبغل، هیچ عاقل بچه ما را نداشت اندر بغل. منزل عالم نداشت کژدم به زیر بوریا، خانه عارف دور از جنگ و غوغا و مغل. آرزو دارم که عالم باشی و مرد خیرت، همنشین عارفان باشی بروز آخرت. مرد قرآن خوان و مؤمن صاحب جاه و جلال، آفریدگارم تو را اندر پناه خود گیرد. هیچ مردی بی سواد را کامرانی یار نشد، با سواد گردن کج بر در اغیار نشد. علم آموز بچه جان کار کن تنبل مباش، هر کی زحمت کش بود ناداری را دچار نشد.